سلام، اینجا سینما چیه و شما برای تماشای نقد و بررسی فیلم فرانکشتاین ساخته دل تورو توی این ویدیو حضور دارید. احتمالاً هولوش 1 ماه پیش این فیلم رو دیدم و حقیقتش رو بخواید برای من تبدیل به یک شاهکار سینمایی نشد، اما فیلم دوست داشتنی و دیدنی بود. چیزی که شاهکاره برای من خود داستانیه که مری شرلی نوشته در سال 1818 در 18 سالگی. این به نظر من خیلی جای حرف داره و بهانه خوبیه فیلم دل تورو برای اینکه بخوایم راجع به فرانکشتاین صحبت بکنیم. هیولای فرانکشتاین چیه؟ چه چیزی داره این داستان که میتونه در تمام زمانها و مکانها کار بکنه؟ چه چیزی داره که باعث میشه که بتونه هر کسی خودش رو جای فرانکشتاین های فیلم قرار بده؟ چه چیزی داره که هر رابطه ای رو میشه اینطور توصیفش کرد؟ وقتی که موضوع رو باز بکنیم، وقتی که بفهمیم دقیقاً راجع به چی داره این داستان حرف میزنه، میتونیم این رو حتی بستش بدیم به خیلی از روابط دیگه‌ای که هممون داریم و میتونیم ازش یاد بگیریم، کنجکاو بشیم. میتونه پرسش ایجاد کنه برای ذهنمون و میتونه باعث بشه که توی زندگیمون یک مسیر جدیدی رو پیدا بکنیم یا حداقل بهش فکر بکنیم و بدونیم که یه سری از رفتارهامون چطور دارن ما رو کنترل میکنن. توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ اون لحظه هایی که این اتفاق میفته، یعنی این داستان نوشته میشه توسط مری شرلی در 18 سالگی در سال 1818. ببینید چقدر 18 اصلا شبیه معجزه است این داستان. و یه دختر 18 ساله این داستان رو مینویسه، اما نه یک دختر 18 ساله معمولی، کسی که مادرش بنیانگذار فمینیست جهانیه، پدرش یکی از مهمترین رهبران دوران عصر روشنگریه و همسرش یکی از بزرگترین شاعران اون دورانه. همه اینها یک خانواده اکیپی هن که خب از تو دلش به نظر میرسه که شاهکار زیاد در بیاد. بریم سراغ اون دوران و ببینیم چه چیزی موضوع اصلی داستان فرانکشتاینه و چطور این اتفاق میفته و بعد بریم راجع به انسان و این موقعیت انسانی، خلق صحبت بکنیم، راجع به خالق و مخلوق صحبت بکنیم و بعد بریم سراغ فیلم دل تورو و ببینیم که دل تورو چطور همه این حرفایی که ما میزنیم رو درک کرده و به سینما تبدیلش کرده و لذت میبریم از تماشاش. برای این ویدیو 3-4 قسمت مفصل داره و این پایین من تقسیم بندی میکنم. هر کجا که برای شما جذاب نیست برید قسمت بعدی و همون قسمتی که دوست دارید رو ببینید. اما چون خودم این مدت راجبش سرچ کردم و یاد گرفتم و هیجان زده شدم از همه چیزایی که میخوام بگم، پیشنهادم اینه سر فرصت و با دل سیر وقتی وقت داشتید بشینید این ویدیو رو ببینید، چون خیلی بحث بزرگتر از بحث فیلم فرانکشتاینه. اینم یک شعار جدیدیه که امروز تصمیم گرفتم از این به بعد بدم، نه با غرور نه با اعتماد به نفس بالا، چون حس میکنم به خودم اعتماد به نفس میده. به جای اینکه چند تا نقد ببینید، نقد سینما چی رو چند بار ببینید. چطور بود؟ قبل از هر چیز بیاین خیلی ساده بریم سراغ اون روزهایی که مری شرلی میخواد این داستان رو بنویسه، رمان فرانکشتاین، و ببینیم چه دورانیم و چرا توی ذهن این دختر یه همچین تصویر داستانی اتفاق میفته. اروپا سالها و سالها زیر سلطه کلیسا و مذهب بود. کلیسا و مذهب یک جامعه خشک فرمانبر، خودمون میدونیم یعنی چی، همه اینها رو رقم زده. جامعه‌ای که جای پیشرفت نداره، همه چیز دستوریه، همه چیز طبق یک دستور الهی به گفته سیاستمداران داره رقم میخوره و این دستور الهی کارش اینه: آقا خدا گفته سوال نپرس، نکن، نرو، نشین. وقتی میگی خدا کجا گفته، میگن خودمون حدس میزنیم خدا این رو گفته، ما میگیم خدا این رو گفته. و عجیبه که عجیبه توی اون دوران که سالها و سالها طول میکشه، یک جامعه
پر از خفقان سرکوب شده اتفاقا طبقاتی شکل میگیره. یعنی همونطور که میدونیم فاصله های طبقاتی زیاد میشه، آدم ها حق اعتراض ندارن، حق فکر کردن، جستجو کردن ندارن و همه چیز، هر چیزی که بخواد ذره‌ای از قدرت حاکمان مذهبی اروپا کم بکنه کفر محسوب میشه. یه همچین جامعه ای رو ما باش طرفیم، تا اینکه بالاخره آروم آروم هنرمندهایی هستن که اینها رو میان زیر سوال میبرن. کم کم آدمهایی هستن که حرفهای تازه‌ای میزنن و انگار این شبیه شکستن بت‌ها عمل میکنه، جمع میشه تا اینکه بالاخره این عصر تاریک و حکمفرمایی نظم کلیسایی از هم میپاشه و یک دورانی آغاز میشه، یک دورانی به نام عصر روشنگری. اما این داستان پسا عصر روشنگری نوشته شده، یعنی در قرن 18 این اتفاق میفته و رمان در ابتدای قرن 19 نوشته میشه. یعنی داستان بعد از عصر روشنگری و در آغاز عصر رمانتیسم نوشته میشه که توضیح میدم. این عصر تاریک رو آدم‌ها خصوصا هنرمندها میان آروم آروم میشکننش، مثل میکلانج، مثل داوینچی، و کم کم برای جامعه سوال ایجاد میشه، عوض میشه، این عصر تموم میشه و دوران روشنگری آغاز میشه. دوران روشنگری انفجار هنر و علم و صنعت. فکر کنید مثل یک کشی که سالهای سال کشیده شده و اجازه ندادن و رها نشده، به یهو رها میشه و از شدت این بغض و کینه‌ای که از تمام این دوران نظم خشک کلیسایی داره، کلیسا رو نابود میکنه، بر ضد دین، بر ضد خدا، بر ضد هر چیزی که تمام این مدت داشتن به واسطه اون حکم فرمایی میکردن بر جامعه، بر علیه همه اونها بلند میشه و میاد علم رو تبدیل میکنه به یک علم بزرگی، به یک پرچم بزرگی که میگه این پرچم ماست. و بعد از اینکه عصر روشنگری جلو میاد، میرسیم به وقتی که مری شرلی 18 سالشه و توی همچین خانواده‌ای با همچین تفکری داره زندگی میکنه و اونجا به نظر میرسه که آدم‌ها یهو به خودشون اومدن و دیدن این راهی هم که اومدیم درست نیست، این مسیری هم که اومدیم درست نیست. این که باز ما همه اونها رو حذف کنیم و تبدیل بشیم به یک سری انسان صنعتی، انسانیت ما رو داره از بین میبره، روح ما رو داره از بین میبره. انگار همراه با همه اون چیزهایی که کینه ساخته بود دوران کلیسایی برای آدم‌ها، مثل ایمان، یه سری چیزهای دیگه هم باهاش دادن رفت، مثل طبیعت، مثل روح، مثل انسانیت. و این صنعتی شدن اونها رو هم ازشون گرفته بود و به خودشون اومدن دیدن که نه، اون که بد بود، اینم غلط بود. اینم آدم‌ها رو تبدیل کرده به یک سری مهره‌های صنعتی توی ماشین‌ها. آدم‌ها شدن شبیه به دستگاه‌هایی که توی کارخونه‌ها دارن کار می‌کنن. روح انسانیت گرفته شده، ارتباطات از بین رفته. پس اینم غلطه. و این آغاز جاییه که مری شرلی میاد این رمان رو می‌نویسه. حالا اگه برگردیم به داستان کتاب، می‌بینیم که آره، پدر نماینده نسل دوران کلیسا و مذهبه. به رفتارش نگاه کنید. تو اون دوران گفتیم که طبقات اجتماعی بسیار شدید بود. آدم‌ها یا خیلی پولدار و فئودال و بورژوا بودن یا رعیت و فقیر بودن. پدر همینطوره. پدر معتقده که نباید با طبیعت و با خدا جنگید. کفر، تشریح بدن کفره. هر چیزی که باعث میشد که آقا یه خورده انسان به یک چیزایی برسه و یک نتیجه‌ای بگیره رو سریع میگفتن کفره، به سمتش نرید. پدر همین رفتار رو داره. پس پدر میشه نماینده نسل پیش از دوران عصر روشنگری. توی داستان داریم حرف میزنیم. خود ویکتور فرانکشتاین میشه چی؟ میشه نماینده نسل عصر روشنگری. یعنی آدمی که میاد همه اون چیزهایی که پدر داشت رو کنار میزنه، بر علیه پدر قیام میکنه، میخواد به پدر ثابت کنه که آقا تو داشتی اشتباه میکردی، میخواد انقدر پیش بره اصلا خدا رو زیر سوال ببره، تبدیل بشه به خالق، میخواد مرگ رو از بین ببره، میخواد با طبیعت بجنگه. و اون آدم عصر روشنگری چی خلق میکنه؟ هیولای فرانکشتاین رو. پس هیولای فرانکشتاین توی داستان حاصل جنگ دو نسل با دو ایدئولوژی که کاملا
در مقابل هم قرار دارن. پدر و پسری که با دو ایدئولوژی دارن با هم می جنگن و حاصلش میشه یک هیولایی به نام هیولای فرانکشتاین که میتونه نسل بعد از روشنگری باشه، یعنی دقیقا نسل خود خانم مری شلی. یعنی مری شلی داره میگه آقا من فدای جنگیدن ایدئولوژی که پدرم با پدر بزرگم شدم و تبدیل شدم به یک نسل 40 پاره عجیب غریب دوست نداشته شده‌ای که روح رو ازش گرفتن و زاییده یک تمدن صنعتی با ذهنیت ضد روحیات و انسانیات و طبیعت و اینهاست من شدم. و این همه چیزی که مری شلی داره توصیف میکنه به این زیبایی اینه. اما همینو ما میتونیم بست بدیم به جاهای مختلف تاریخ، به جاهای مختلف زمان، به رابطه های مختلف خالق و مخلوق و خودمون رو جای فرانکشتاین بذاریم، خودمون رو جای هر شخصیتی تو این داستان بذاریم و سوال بپرسیم آیا این مسیری که ما داریم میریم بابت انتقام گرفتن از کسیه؟ اگر این طوره چه چیزهایی رو داریم به اشتباه از خودمون میگیریم؟ این راهی که داریم میریم بیشتر واسه اینه که به نظر خودمون درسته یا میخوایم به کسی چیزی رو ثابت کنیم؟ وقتی چیزی رو میسازیم، خلق میکنیم، چه مسئولیتی در مقابل اون داریم؟ آیا صرفاً خلق کردن که یک امر خودخواهانه است و در قسمت دوم راجبش صحبت میکنیم کافیه یا نه ما مسئولیت داریم؟ ویکتور فرانکشتاین، ویکتور میدونیم که یعنی پیروز، یعنی فاتح، کسی که به نظر میرسه فاتح داستان میشه. اما بریم تو قسمت دوم راجب این مسئله بیشتر صحبت کنیم. I had determined that the memory of my evils should die with me. خب چطورین؟ خسته که نشدین؟ چون هنوز خیلی بحث داریم و خیلی جذاب از اینجا به بعدش برای من و چیزایی که اولین بار فهمیدم. انسان تنها موجودیه که مرگ آگاهی داره. چقدر عجیب. رفتم اونجا سرچ کردم راجع به این جمله و رسیدم به این که آره موجودات دیگه میتونن فقدان رو تجربه کنن. دلفین ها، گاو ها، فکر کنم شترها سوگواری میکنن موجودات دیگه برای از دست دادن عزیز، اما مرگ آگاهی ندارن. به خاطر اینکه زمان توی ذهنشون یک نقطه آغاز و یک نقطه پایان نداره. به معنای دیگه‌ای در لحظه زندگی میکنن و چیزی که ذهنشون رو در واقع برنامه ریزی میکنه مثلا چند ساعت آینده یا نهایتاً چند روز آینده است. به همین خاطره که دیدید بغل کردن گربه ها، سگ ها، حیوانات خانگی، اصلا حیوانات، این کار شما رو وصل میکنه به لحظه اکنون، شما رو، ذهنتون رو میاره توی همون لحظه. این اتفاق توی بغل کردن بچه ها هم میفته. وقتی نوزادان رو ما بغل میکنیم انگار وصل میشیم به لحظه اکنون و چه لحظه های شیرینی. و همین مرگ آگاهی همه یه چیزی که بشریت رو پیش میبره و بشریت رو به اینجا رسونده، به این نقطه‌ای رسونده که الان میبینیم. باعث پیشرفتش شده، باعث خلقت شده، باعث اختراع شده، باعث کشف شده. اما پس همه این باعث شدنها و به اینجا رسیدنها و موجود برتر زمین شدنها و سلطه بر زمین یک اضطراب بزرگی به نام مرگ آگاهی. چه چیزی باعث میشه انسان مرگ آگاهی رو بتونه تجربه بکنه؟ اختراع زبانه، حرف زدنه. آدم ها زبان رو اختراع میکنن، با هم حرف میزنن و این حرف زدن باعث میشه که خاطرات انسان ها به صورت یک خط زمانی توی ذهنشون حک بشه. یعنی بفهمن که آقا زندگی از اینجا شروع میشه و اینجا به پایان میرسه. این رو حیوانات ندارن، نوزادان هم ندارن. وقتی که مغز ما، ذهن ما بزرگتر میشه و زمان خطی رو درک میکنه به واسطه به هم پیوستن خاطره هایی که دست جمعیه و مال تمام آدم های توی تاریخه، میفهمیم که ما یه روزی به دنیا میاییم و یه روزی از دنیا میریم. مطمئن میشیم که یه روزی از دنیا میریم
و این یک اضطراب بی نهایتی رو به ما منتقل میکنه و باعث میشه که ما به دنبال یک مفهوم خیلی بزرگ در تمام این چند میلیون سال یا چند صد هزار سالی که انسان جدید شدیم بدویم. و اون مفهوم چیه؟ بقا. ما به دنبال بقاییم و هر کاری که داریم میکنیم برای بقاست و به این دلیل انقدر دنبال بقاییم چون میدونیم که یه روزی میمیریم، میخوایم جاودانه بشیم، میخوایم نمیریم، میخوایم بمونیم تو این جهان و برای اینکه بمونیم هی کشف میکنیم، هی اختراع میکنیم، هی علم رو پیشرفت میدیم، هی هر کاری که بتونیم میکنیم که آقا ما جاودانه شیم، که ما نمیریم. هر چیزی پس ربطش میشه داد به اولین و مهمترین احساس انسانی و اون هم بقاست. اضطراب انسانی از بقا میاد، عشق از بقا میاد، دوست داشتن، حسادت، دروغ، همه اینها زیر مجموعه همین بقاست و چیزی که باعث این بقا میشه این مرگ آگاهی ما آدم هاست. اما ما برای اینکه به بقا برسیم پشت این کلمه بقا یک چیزی وجود داره، یک کلمه وجود داره که تشنه اونیم به نام جاودانگی. به هر حال در طول تاریخ نشستیم دور آتیش با هم حرف زدیم، تجربه کردیم و فهمیدیم ما باید جاودانه شیم تا این اضطراب بقا رو در خودمون کم بکنیم. چطور میتونیم جاودانه شیم؟ با خلقت. چند تا راه داریم که خلق کنیم و به واسطه اون خلق‌ها جاودانه شیم، یا این به مغز ما، به ذهن ما این آرامش رو بده که تو جاودانه‌ای. منتها خلقت 4 مدل کلی داره. مدل اولی هستیه، مدل دومی زیستیه، مدل سومی معناییه و مدل 4می فناوری و صنعته. مدل اول که هستیه به این مفهومه که ما از یک نیست مطلقی یه چیزی رو هست کنیم، یه چیزی رو خلق کنیم، به وجود بیاریم. ما آدم‌ها هیچ وقت نتونستیم این کارو بکنیم و به نظر میرسه هیچ وقت نتونیم این کار رو بکنیم. بنابراین اومدیم برای اون کسی که میتونه این کار رو بکنه یک نام انتخاب کردیم به نام خدا. خدا تنها قدرت مطلقیه که میتونه از نیستی هستی به وجود بیاره. ما نمیتونیم. و این از کجا اومده؟ از این که سرآغاز همه این جهان و این خلقت از یک نیستی بوده و ذهن ما نمیتونه درک بکنه که از این نیستی چطوری هستی به وجود بیاد. پس کار ما نیست، کار یک قدرت مطلقه به نام خداست. ما اینطوری نمیتونیم جاودانه شیم. اما 3 تا راه دیگه برای جاودانه شدن داریم. خلقت زیستی، یعنی اینکه از یه چیزی که هست یه چیز جدید خلق بکنیم. این مفهوم دقیقاً در تولید مثل به ما حس جاودانگی و جنگیدن برای بقا میده. ما وقتی که بچه به دنیا میاریم حس میکنیم خودمون ادامه داریم و وقتی که اون بچه قراره همینطور نسل در نسل تولید مثل بکنه، این حس رو به ما میده که ما جاودانه ایم. پس ذهن عزیز ترسوی پر اضطراب من، آروم باش. ما حتی اگر این جسمیتمون از بین بره یه چیزی از وجودمون داره تو این جهان ادامه پیدا میکنه. آروم باش، این یه نوع جاودانگیه. پس تولید مثل در واقع به خاطر ترس از مرگ آگاهیه. نوع دوم خلقت معناییه که باز به ما حس جاودانگی میده و جنگیدن برای بقا. یعنی چی؟ یعنی هنر، یعنی علم. وقتی شما یک داستانی رو می‌نویسی که تا قرنها پس از مرگت داره راجبش حرف زده میشه، یعنی تو جاودانه شدی. این پالس رو به ذهنت میده که تو هستی در این جهان، یک اثری از تو در این جهان هست، پس به نوعی بقا داری، پس به نوعی جاودانگی داری. خلقت علمی هم همین کارو میکنه. وقتی برق رو تولید میکنی، وقتی آتش رو کشف میکنی، وقتی که فلان میکنی، وقتی که آیفون رو میسازی، تو جاودانه ای، تو اثرت همچنان در این جهان هست. پس ذهنت یک نفس راحتی میکشه از اون اضطراب مرگ آگاهی. و نوع آخر خلقت فناوریه که مشخصا ما آدم ها زیر مجموعه همون خلقت معنایی میتونیم بهش دست پیدا کنیم. همه این تلاش ها، کارهایی که میکنیم میبینید برای فقط بقاست. پس ما میجنگیم برای اینکه جاودانه بشیم و این داستان داره این 2 مفهوم رو در برابر هم قرار میده. بقا، زنده بودن در مقابل مفهوم مرگ. و اینجاست که لایه‌های مهم فیلم کم کم داره باز میشه که چرا داریم راجع به پدر، پسر و خلقت موجودی صحبت میکنیم که در ادامه این رونده.
شکست دادن مرگ. اما این وسط یک موجودی وجود داره که ما رو خیلی نزدیک میکنه به مفهوم خدا، به اون خلقت هستی و اون زنه، مادره. به یک تعبیری مادر تنها موجودیه که میتونه خلقت هستی داشته باشه، یعنی میتونه از نیستی یک هستی رو به وجود بیاره. و تفاوت انسان مدرن استراب زده پر از کینه، مردی که میخواد به واسطه انتقام از نسل‌های گذشته یک خلقتی رو خلق کنه، با زن در همینه، در اینه که این قدرت هستی سازی رو نداره. این مرد از تکه پاره هایی که در این جهان وجود داره میتونه یک نسل رو بسازه، اما نمیتونه بهش روح بده. بلد نیست خلقتی که بتونه روح داشته باشه، بتونه متصل باشه به یک معنویت بزرگی. توی فیلم هم دیدیم که مادر و زن هر دو به نوعی به یک ایمانی اتصال دارن و یک آرامشی در رفتارشون وجود داره که مرد رو محصور خودش کرده. یعنی این ویکتور فرانکشتاین، این فاتح فرانکشتاینی که کسیه که میتونه انسان بسازه، خودش میدونه که یک کمبود بزرگی داره و اون خلقت به واقعه، خلقت درسته و نمیدونه چطور بهش دست پیدا کنه و با تماشای این زنان محصور این خلقتیه که این زنها دارن. و هر دو زن اون سوال بزرگی هن که آقا ویکتور فرانکشتاین توی ذهنش ایجاد شده: من که تونستم این موجود رو خلق کنم، چرا نمیتونم تربیتش کنم؟ این چرا روح نداره؟ چرا نمیتونم باهاش زندگی بکنم؟ سوالاتی که فقط زن پاسخ اونها رو بلده. I created death. اگر برگردیم به رمان مری شرلی، فرانکشتاین یک اسم مهمتری زیر اسم فرانکشتاین نوشته شده. اسم داستان هست فرانکشتاین یا پرومتئوس مدرن یا پرومته مدرن. بیاین راجع به پرومته هم یه خورده حرف بزنیم، ببینیم کی بود، چی کار کرد و چطور یک فلسفه‌ای رو داره تو این داستان درباره پرومته مدرن توضیح میده. خب تو داستان‌های اساطیری ما شخصیتی داریم به نام پرومته. خیلی هاتون شاید بدونید، خیلی خلاصه و سطحی میخوام داستانش رو تعریف بکنم و راجع به نتیجه داستان حرف بزنیم. پرومته یکی از خدایان اساطیر یونانه. زیر دست زئوس بزرگ میاد با گل یک خلقتی رو میسازه به نام انسان. یعنی پرومته انسان رو از گل میسازه. پس خلقت هستی رو نمیتونه همچنان پرومته انجام بده به عنوان یک مرد و میتونه خلقت زیستی داشته باشه، چون از نیست انسان نمیسازه، از گل انسان رو میسازه. کاملا مثل یک پدر. بعد از اینکه انسان رو میسازه اون رو رها میکنه و میبینه انسان هیچ کار نمیتونه بکنه تو این جهان هستی، از پس هیچ چیز بر نمیاد، گشنه میشه، سرما میخوره، یخ میزنه، نمیتونه مبارزه کنه با حیوانای دیگه. و زئوس هم میگه هیچ کمکی نباید به این خلقتت بکنی، به این مخلوقت بکنی، هیچ کمکی نباید بکنی. اما پرومته تصمیم میگیره یواشکی و دزدانه آتش رو از زئوس بدزده و در یک نی به انسان منتقل کنه و آتش رو به انسان بده. وقتی آتش رو به انسان میده، انسان پخت و پز میکنه، سلاح میسازه، خونه میسازه و انسان تبدیل میشه به یک انسان مدرن. در واقع اون آتش همون معنای صنعت یا دانش رو داره در اساطیر. وقتی بخوایم راجع به فلسفه این داستان صحبت بکنیم، انگار پرومته صنعت رو به انسان میده و انسان به واسطه صنعت، دانش، انسان مدرن میشه و میتونه دوام بیاره توی این جهان. منتها زئوس وقتی میفهمه پرومته رو به یک نفرین ابدی دچار میکنه. اون رو روی کوهی، روی قله کوهی میبنده. هر شب یک عقاب میاد، قلب اون رو میخوره و پرومته به واسطه نامیرایی دوباره خودش صبح بدنش رو ترمیم میکنه، قلب به وجود میاد و باز شب میاد عقاب اون رو میخوره و سالها و سالها این رنج بی پایان بر پرومته به خاطر این لطفی که به انسان کرد وارد میشه.
پرومته مدرن چه اتفاقی براش میفته؟ ویکتور فرانکشتاین در اون دوران همون پرومته مدرنه، در مقابل اون آدم‌هایی که معتقدن این کار تشریح بدنی کفر، نباید به سمتش رفت، نباید انسان ساخت، مبارزه میکنه با اون نسل قبلی، با اون خدایان قبلی، اما به واسطه به وجود آوردن این دانش جدید یک رنج عظیمی رو تجربه میکنه. اما چرا من فیلم رو به عنوان یک شاهکار دوست ندارم و به نظرم خیلی شاهکار بزرگی نیست؟ بریم سراغ دلتورو میگه که این فیلم یه جور اتوبیوگرافی از زندگی خودمه، یعنی تمام عمر من درگیر ساختن این فیلم بودم. وقتی به کارنامه سینماییش هم نگاه میکنیم میبینیم آره پینوکیو رو ساخته، داستان اون خالق و مخلوق، شیپ آف واتر رو ساخته، یه هیولایی که دوستش ندارم و توی آبه، و وقتی تعریف میکنه که خب پدر من با من چنین رفتاری رو داشت در کودکی و همین فضا رو من تجربه کردم، همیشه ذهنم شبیه آدمی بوده توی خانواده که متفاوت از بقیه، نقاشی‌های عجیب می‌کشیدم دنبال مثلا همین که اومده توی سینما، کاملا شبیه به خلقت معنایی جدیدیه که انگار دلتورو داشته تجربه می‌کرده. میگه همه عمر دنبال شکست دادن و مبارزه با پدرم بودم تا اینکه توی 40 سالگی باهاش چشم تو چشم میشم توی آینه و میبینم خودم تبدیل شدم به پدرم و همون لحظه تصمیم میگیرم برم از زنم و بچه هام عذرخواهی کنم که من رو ببخشن، و از اونجاست که من از این بار عظیم مبارزه و جنگیدن با یک نسل گذشته رهایی پیدا میکنم و میگم آخیش، و میتونم این فیلم رو بعد از مدت‌ها بسازم و به همین خاطره که پایان فیلم رو تغییر داده. اما جایی که باعث میشه این فیلم با همین تغییر برای من از اون شاهکار بودن و از اون عظمتی که میتونست داشته باشه جدا بشه بعد از اینه که ویکتور فرانکشتاین هیولا رو میسازه. خب ما در داستان میدونیم بعد از اینکه فرانکشتاین هیولا رو میسازه دچار یک پوچی عجیبی میشه و مریض میشه و اصلا از لحاظ روانی دچار فروپاشی میشه، به خاطر اینکه خلق کرد به همه آرزویی که داشت، به همه هدفی که داشت، به همه خواسته‌ای که داشت رسید، بلا نمیدونه چه کار کنه، نمیدونه چه انگیزه‌ای داره، نمیدونه با این چطور رفتار کنه، نمیدونه به چه دردش میخوره و نمیدونه کجا نجاتش داد. با اون قدرتی که به وجود آورده واسه فروپاشی روانیش میشه، همه اینها توی داستان به وجود میاد اما توی فیلم به وجود نمیاد. ما نمیفهمیم چرا از این بدش میاد. راجع به این حرف نمیزنه فیلم که چرا ویکتور فرانکشتاین عوض میشه و این یک مدت طولانی در اواسط فیلم ادامه داره. یک سردرگمی در فیلمنامه وجود داره که فیلمنامه رو هم از ریتم میندازه. یعنی اواسط فیلم برای من خسته کننده میشه بعد از خلق هیولا، چون هیچ چیزی پیش نمیره دیگه، هیچ کسی هیچ انگیزه‌ای نداره و هیچ داستانی رو قرار نیست من دنبال بکنم. متوجه این میشم که وجود الیزابت، شخصیتی که بسیار طبیعت‌گراست، به نوعی خداپرسته و به دنبال همون چیزی که راجع به مادر بودن و هستی سازی صحبت کردیم رو داره و شبیه به یک خدایی که روح رو میتونه توی این هیولا بسازه. داریم میبینیم صحنه هایی رو توی این از دقیقه از بعد از فکر کنم 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم، اون نیم ساعت فیلم اینها رو میبینیم ها، اما اینها که آغاز داستان ما و شخصیت ما نبودن. ما فیلم رو با این آغاز میکنیم، از لحاظ فیلمنامه‌ای دارم دربارش حرف میزنم ها، فیلم رو با این آغاز میکنیم که یک شخصیت اصلی داریم با توجه به این زخم‌ها و تروماها، هدفی داره، آرزویی داره، به سمتش حرکت میکنه، بهش میرسه و بعد از اون نمیدونیم داریم فیلم رو برای چی دنبال میکنیم تا هولوش 20 دقیقه نیم ساعت و بعد توی اون 1 ساعت پایانی فیلم میبینیم که یه جورای شخصیت اصلی فیلم تغییر کرد، یعنی تبدیل شد شخصیت محوری داستان ما به هیولای فرانکشتاین. میره پیش یک پیرمرد نابینایی که چون نمیبینش و نمیتونه قضاوتش کنه، میتونه دوست داشته باشش، از طریق کتاب‌های الهی بهش بخشش رو یاد میده، اون کم کم روح انسانیت رو و طبیعت رو درک میکنه و در پایان فیلم میتونه که
ببخشه خالق خودش یا پدر خودش رو و همون در واقع احساسی که دل تورو نسبت به فرزندانش داره اون هم عذرخواهی میکنه از هیولا و همزمان میتونه خودش رو ببخشه و هیولا رو ببخشه و در یک آرامشی بمیره. اما این تو 1 ساعت پایانی فیلم انگار شخصیت داستان ما تغییر کرد، ریتم رو توی اون نیم ساعت وسط از دست دادیم و همه اینها انگار دوپاره میکنه فیلم رو، دقیقاً از جایی که از کتاب فاصله میگیره و میخواد یه پایان جدیدی رو بسازه. این ضعف ها به نظر من توی داستان کاملا پیدا میشه، مشهود میشه و خیلی شخصیش میکنه داستان رو و روند داستان رو. برای من اون نیم ساعت کاملا فیلم رو از ریتم انداخت و خسته کننده شد و البته در پایان باز دوباره برگشت به ریتمی که حالا البته من داشتم داستان یه شخصیت دیگه ای رو دنبال میکردم. فکر میکنم با نگاه کردن اینطور به شخصیت های توی داستان و توی فیلم بتونیم همه چیز رو مثل یک پازل کنار هم بچینیم و حتی متوجه طراحی لباس ها بشیم، این که الیزابت چرا لباساش برگرفته از طبیعت و روحانیت، چرا یه همچین شخصیتیه که خداگونه با اون موجود برخورد میکنه و به دنبال دادن روح انسانیت به اون موجود به جای پدر. یک جورایی در ستایش خلقت مادرانه فیلم رو نگاه بکنیم. بنویسید چه چیزهایی رو من نتونستم ببینم و پیدا نکردم و چه سوالهایی رو میشه هنوز با تماشای فیلم به دنبالش رفت و چه درسهایی رو ازش گرفت. فیلمی که انقدر قابلیت حرف زدن و ایجاد پرسش داشته باشه حتما فیلمیه که ارزش تماشا داره و چقدر آقای دل تورو دوست داشتنی از لحاظ اصلا تیپ و ظاهر و دوست داشتنی و با نمک و چقدر راحت راجع به زندگی خودش حرف میزنه، راجع به زخماش حرف میزنه. آدم دوست داشتنیه. دمتون گرم که سینماچی رو دنبال کردید و میکنید و دمتون گرم که همیشه و همه جا مراقب خودتونید. خیلی مراقب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.